بعد از کلی گشت و گذار در ایران و لذت بردن از یک روستای زیبا در استان گیلان و مسافرت به جنوب کشور و ماهیگیری در خلیج فارس، برگشتیم شمال و بعد از یه روز استراحت تصمیم گرفتیم بریم بازار بزرگ رشت و کلی سوغاتی و این چیزا بخریم و با خودمون ببریم روسیه. وقتی از خونه اومدم بیرون که ماشین رو روشن کنم، دیدم دزد در ماشین رو باز کرده و همه چی رو برده. دوستان میخوام یه چیزی بهتون بگم از امنیت ایران. این ماشین منه، اون بالا خونمونه. اومدم پایین دیدم ماشین رو دزد زده به ماشین. ببینید ضبط و صندوق رو باز کردن، کلا تاقچه و باند و همه رو بردن و در رو از این ور به این سر میبینید در رو شکوندن، اینجوری کشیدن، کجش کردن، در ماشین باز کردن و همه چی رو بردن. کلا این تاقچه رو همه رو کندن. اصلی نداشت. ضبط و بعد از این اتفاق مجبور شدیم به پلیس زنگ بزنیم که بیا صورت جلسه کنه که همین چند ساعت وقتمون رو گرفت. اما بعدش از شهر شهسوار که در استان مازندرانه راه افتادیم به سمت رشت که تو مسیر رسیدیم به شهر لایجان که کنار جاده یک کافه بود با ویوی کوههای پوشیده شده از مزرعه چایی که ما هم یه چای لبسوز لایجان خوردیم و بعد حرکت کردیم به سمت رشت که 1 ساعت از لایجان فاصله داشت. این بازار اتمسفر خیلی خوبی داشت، همینطور مردمای خیلی مهمون نوازی که یه عالمه خوراکی‌های مختلف دادن تست کنیم، مثل پنیر محلی، ماست محلی، گردو، رشت خشکار، زیتون و خیلی چیزای دیگه که در آخر یه سری چیزا هم خریدیم که با خودمون ببریم روسیه. بعد از کلی خرید کردن و چیزهای مختلف رو تست کردن، تصمیم گرفتیم بریم همون روستایی که قبلا چند شب اونجا گذرونده بودیم که هم یه خداحافظی با خانواده دوستم که در اون روستا زندگی میکنن کرده باشیم و این همه مسیر رو تا مازندران برنگردیم که خیلی خسته کننده است. وسایل رو گذاشتیم تو ماشین و حرکت کردیم به سمت این روستا که بارون شروع شد و این مسیر رو واسمون خیلی رمانتیک و زیباتر کرد. شب کنار این خانواده مهربون گذروندیم و من اونجا کلی با حیوونا بازی کردم و بهشون غذا دادم و فرداش برگشتیم به شهر خودمون و بعد از گذشت چند روز در کنار خانواده موندن وسایلمون رو جمع کردیم و حرکت کردیم به سمت فرودگاه.
دوستان ما اومدیم فرودگاه، داریم برمیگردیم روسیه. از فردا روسیه رو بهتون نشون میدم. ما رسیدیم مسکو، الان با سرعت داریم میریم سمت امیگریشن که بعد پروازمون رو 1.5 ساعت دیگه عوض کنیم که بعد بریم به سمت شهرمون نووسیبیرسک توی سیبری. خب با هر بدبختی بود رسیدیم توی این پروازهای طولانی، خیلی خسته شدیم. رسیدیم به شهر زیبای نووسیبیرسک، مرکز استان سیبری. داریم میریم دنبال چمدونا و هستیم در خدمت شما. از فرودگاه اومدیم بیرون، دمای هوا مثبت 8 سرده قشنگ. الان تازه همین الان اومدم با مارینا منتظریم. Activo. Normal. Probar. دیگه سپرده. خب داداش مارینا ما رو سورپرایز کرده، یه ماشین ایمپورتی جدید خریده. ماشین قشنگیه. بریم ببینیم توش چجوریه. Они в цене начали расти уже сильно. Bro, very beautiful car. Пришлось брать, короче. دوستان ما فردا یه 2 تا خونه باید ببینیم، یا تو این برجه یا تو اون یکی برج بلنده. 2 تا خونه باید ببینیم، یه دونه هم یه جا دیگه است. حالا تو این 2 تا برج یه جا رو انتخاب میکنیم که زندگی کنیم. حالا به شما هم نشون میدم. فعلا امروز تو خونه داداش ماریناییم، یه اتاق بهمون داده، خونهش بزرگه، یه 2-3 تا اتاق خواب داره، 3 تا اتاق خواب داره، داشت داده ما اونجاییم تا خونه مد نظرمون رو پیدا کنیم. چون اگه عجله کنی تو این خونه های روسی باید بریم. معمولا خونه های روسی به این شکله، از بیرون زیاد قشنگ نیست، حالا توشون قشنگه، ولی ما عادت کردیم تو برج و اینا زندگی میکنیم. میخوایم بریم تو یکی از این برجا. امروز هم بارونیه، ما چتر و اینا نداریم، داریم ما توی وسایلامونه دیگه. فقط وسایلامون هم خونه همین داداش ماریناه. بعد هر سری جور ما رو میکشیم، میخوایم هی میریم این ور اون ور، وسایلا رو خونه رو جمع میکنیم میذاریم خونه این، بعد دوباره میاد دنبالمون میریم خونهش میمونیم تا خونه پیدا کنیم، دوباره وسایلا رو برمی‌داریم میریم. الان داریم میریم اول بانک پول بگیریم. صاحبخونه گفت فقط نقدی میخوام، حالا دلیلشو نمیدونم. بعد بریم پول بگیریم، بعد بریم خونه رو ببینیم که اگه مورد پسند شد همونجا چیز کنیم، قراردادشو ببندیم. خیلی خونه قشنگ و خفنی گیر آوردیم، یعنی فکرشو نمی‌کردم اینقدر بال بشه. اینقدر خوب بود، درجا سریع قرارداد نوشتیم و کلیدا هم گرفتیم. یه سری ظرف و ظروف کم داره. صاحبخونه هم یه دکتری بود، توی 5 دقیقه مثلا یه دفعه قیمتش رو 4-5 هزار روبل به من تخفیف، مثلا 60-70 دلار 80 دلار. تو مثلا بچه خوبی هستی، ورزشکاری فلان، اینم تخفیفه. بعد الان ما هم داریم میریم سریع خونه داداش مارینا، میخوام شب دیگه اینجا بخوابم. بعد ساعت 6 بعد از ظهر بریم اونجا و وسایلا رو بزنیم توی حالا وانتی یه چیز بیاریم اینجا که شب تو خونه خودمون بخوابیم. خب در حال اسباب کشی هستیم. این همه اسباب اساسیه پدرمون نبود. رومان کمکمون کرد. از خونه داشتشم بودیم اینجا، پایین خونه ماه. من میخوام ببریم بالا. اینجا خونه جدید ماه. میخوام یه کوچولو بهتون نشون بدم که به چه صورت نگاه کنید. صورتم خیلی خسته است. 2 روز داریم وسیله میچینیم. خودتون میدونید اسباب کشی و وسیله جابجا کردن، با اینکه ما مثل خونه‌های ایرانی خیلی اسباب اساسی نداریم، ولی با این حال 2 روزه داریم فقط همه چی رو میذاریم سر جاش که خیلی خستمون کرد. بریم یه کوچولو به شما نشون بدم که به چه صورته. این قسمت درب ورودیه که وارد خونه میشیم. اینجا یه حالت انتظار کوچیکه، یه میزم داره اینجا و اینکه اینم که یه آینه است و یه سری لباس. این منم وسیله ها رو میتونی بذاری اینجا. اینجا 2 تا در 3 تا در داریم، آشپزخونه
یعنی این که میشه سالن میگن یا همون اتاق خواب و سالن با همه. اینجا سرویس بهداشتی. اول از سرویس نشون بدیم. اینجا سرویس بهداشتیه، یه ماشین لباسشویی، اینم که دستشویی فرنگی و عرضم به خدمت یه وان و به این صورت. اینام که وسیله‌مون ذره ریخته پاشه چون هنوز داریم میچینیم. اینم حوله منه. تو روسیه، اینو چرا میگم تو روسیه حتما من این حوله استفاده کرد چون سرده، از همون بیای بیرون نداشته باشی سرما میخوری. بعد این قسمت هم آشپزخونه است، سینک ظرفشویی و یه گاز 4 شعله و هود. و یه چیز جالب، این هوده هواکش نداره، یعنی از این لوله‌ای که میخوره به سقف فیلتر داره. شما زمانی که روشن میکنی فیلترش باز میشه و همون کار رو انجام میده. خیلی جالبه، من نمیدونستم اینو. اینم زیرش هم که فره، ارزم به خدمت یخچال، میکروویو و ظرف و ظروف اصلا اینجا نداشتیم. قرار بود صابخونه بده بهمون نداد، رفتیم اینا رو همه رو خودمون خریدیم. حالا قابلمه این زیر و اینا هم هست. اینم یه میز 4 نفره است و تا صندلیش گذاشتیم اونور. و یه چیز جالب بگم، زیر این صندلی یه دونه از این استیکرهای مثل موکت فرم زدیم. این صابخونه همسایه پایینی، صابخونه نه، اومد گفت شما این صندلی رو به این صورت که میکشید صدا میده، ما پایین اذیت میشیم. خیلی جالبه، با اینکه خونه‌های روسی خیلی محکمه ولی این اولین بار بود شنیدم. به خاطر این من یه موکت خودشون آوردم گفتن اگه امکان داره اینو بزنید زیر که صدا نده. ما هم زدیم، الان خوب شده. اینجا هم بالکنه، حالا باز نمی‌کنم درشو سرد بیرون. که چمدون معمولینا اضافه رو وسیله‌مون رو گذاشتیم اینجا. بعد بریم اونورم ببینیم. اینم که اتاق خوابمون و چیز دیگه. اینم که مارینا نشسته، مثلا ببین اینم زنای روسی داره با این جارو برقی اینجا رو تمیز میکنه، مثلا خودش خوابیده. اینجا هم تلویزیون داریم و میز. اینم یه کمدیه که لباسامون رو گذاشتیم توش. بعد اینم صوفامونه، مبل دوچرخه منم که میشناسید تو گذشته دیدید. اینم ویو بیرونه. بچه اینجا ویو خیلی خوبی داره، هم شبا هم روزا. این چراغای برجا روشن میشه دیگه، الان هم داره تاریک میشه. خیلی قشنگه، خیلی برجای قشنگی اینجاست. داره پای منو جارو میکنه. این جاروهای از این رباتاست دیگه، کار خانوما رو راحت کرده. خب اجاره اینجا، این خونه جمع و جور ما هست $300، $320 تو ماه میشه، به روبل میشه 30,000 روبل ما اینجا پول میدیم. ولی این تا چند ماه پیش میشد $500 چون دلار ارزشش بیشتر، یعنی روبل ضعیف‌تر شد الان. یعنی تا چند ماه پیش میشد بالکل نیست، تا چند ماه پیش میشد $500 برو، میشد $500، الان میشه $300. خب واسه من که یه بخش از درآمدم از بیرونه تا قسمتی خوبه، ولی در مجموع خب این خوب نیست. خب ارزش پولت که میاد پایین نسبت به دلار، خب همه مملکت تحت فشارن و این خوب نیست. به هر حال $300 اجاره خونه‌مونه که قیمت خیلی خوبیه. ما پارسال $700 اجاره خونه میدادیم. بعد الان هم اینجا خیلی خوشمون میاد. فقط یه مشکلی که اینجا تا حالا تو این 2 روز پیش اومده که یه بار گفتم همسایه پایینی اومد گفت این صندلیتون صدا میده. یه بارم دیشب این همسایه بغلیمون اومد، یعنی تو آشپزخونه اون بغلی اومد گفتش که خب داشتیم ترتمیز می‌کردیم، ساعت 10 شب بود. تلفنم هم زنگ خود بلند صحبت می‌کردم، گفت شما خیلی بلند صحبت می‌کنید و سر صدا زیاد می‌کنید. گفتم باشه. نمیدونم خونه‌های روسی معمولا خیلی محکمه، ولی این آپارتمان انگار خیلی چیز نساختن، دیواراشو خیلی بزرگ نساختن. حالا خدا به خیر کنه. فکر کنم از این به بعد با صابخونه‌ها، میگم صابخونه این همسایه‌ها باید درگیر بشیم. اینم از خونه ما. میخوایم بریم یه غذا بخوریم. اینجا هم خیلی خنکه نسبت به ایران. خب اینجا الان سرده دیگه، ما مجبوریم کاپشن بپوشیم و کلاه بذاریم. امروز هم هوا بارونی بود، جاده ها همه خیس و کثیف شده دیگه. زمستون هم کم کم داره تو اینجا نزدیکه دیگه. تو ایران خیلی مونده تا هوا سرد بشه.
اینجا یه رستورانیه که همه چی دارن. شما میای اگه غذای سالم بخوای بخوری میتونی بیای اینجا، واسهتون وزن میکنه همه رو، هر اندازه‌ای که بخوای، مثلا 100 گرم برنج، 200 گرم برنج، حالا سیب زمینی، همه چی هست، وزنی بهتون میده، انتخاب میکنید، گوشت، مرغ، همه چی هم از، کتلت. سالم ترین غذای دیگه نسبت به رستوران، هم قیمتش خیلی پایین تره و هم کیفیتش خیلی بهتره، مثل غذای خونگی میمونه. I want 150 gram rice and some piece chicken there. Курица, chicken, курица. Курица там начинала сыр. Курица. I want 2 piece that chicken and one this cutlet. But give me this between the middle. Да, да. Not that one. Пюре кебаб из говядины. Классно. Приятно, солнечно. Спасибо. Пожалуйста. این غذای ماریناه، پوره سیب زمینی با ماهی. اینم که برنج من 150 گرم برنج گرفتم، 2 تا مرغ، 2 تا تیکه مرغ و یه دونم کتلت گوشته. قیمت این غذا هم شد 650 روبل تقریبا، میشه به پول ایران یه چیز اولش 300,000 تومان. اگه ما میرفتیم مثلا میخواستیم 2 تا حالا غذای همچین غذایی رو توی رستوران بخوریم، شاید بیشتر از 2 برابر میشد، یعنی قشنگ 1500 روبل میشد. اینجا هم سالمه، میگم مثل غذا خونگیه و هم خوشمزه است دیگه. این خانمای زیبا و خونه‌دار درست میکنن. بعد اینجا شعبه داره دیگه. حالا شهرهای دیگر رو نمیدونم ولی میدونم this restaurant in any city, all city have like that. Yes, all city have like this style and this brand we have like 5 in our stores. این تو شهرهای دیگه هم مثل اینکه شعبه داره، 5 تا شعبه هم مثل که تو این شهر ما داره که همه نوع غذا. حالا یه جایی هست، یه شعبه اصلیش هست، حالا نمیدونم اصلی یا نه، یه شعبه هست خیلی بزرگتره. قبلا یه ویدیو اونجا درست کردم. بعد جاتون خالی. خب حالا یه تستش کنیم، حالا این همه تعریف کردیم ببینیم واقعا خوب درست کرده یا نه. کتلت رو اول بزنم. خوشمزه، شبیه طعم کتلت مامانم اومده. جاتون خالی. یه تیکم از این مرغ بزنم. واقعا خوبه، قیمتش هم عالیه. Why you bring for me spoon? No, Because in you have to eat rice with spoon. I don't have any rice. In Russia, nobody eats with spoon. Everybody eats with Sorry, I knife. think you have that. It's puree. Tasty. And this one is fish with vegetable. Very good. They make this like t-shirt for fish. This one very like.